به نام خدا. دوستان سلام. تو این ترفند قراره با هم دیگه یاد بگیریم که چطوری این فوتو مونتاژ بسیار زیبا رو بسازیم. پس با ادامه آموزش با ما همراه باشید. قبل از شروع آموزش ازتون میخوام که کانال ما رو حتما سابسکرایب بکنید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک بکنید، تو کامنت نظراتتون رو بهمون بگید. زنگوله هم حتما بزنید که به محض اینکه ویدیو جدیدی روی کانال قرار گرفت از اون مطلع بشید. دقت داشته باشید که توی انتخاب سوژه برای این فوتو مونتاژ یک کاراکتر، یک سوژه‌ای باشه که در واقع وقتی که ما میخوایم این حالت بارونی، این حالت بارون روی شیشه رو روی این در واقع عکسمون مونتاژ بکنیم، حالت طبیعی به خودش داشته باشه. خب ما ابتدا دو تا عکس به این شکل، یه عکس که بارون به شیشه زده و یه عکس این شکلی رو دانلود میکنیم و روی این عکس میریم به منوی فیلتر، بلر گالری، فیلد بلر و بلر رو روی 10 پیکسل قرار میدیم و اوکی میکنیم. بعد از اینجا این تصویرمون رو با استفاده از ابزار موو میکشیم، میاریم تو این قسمت، کلیدهای کنترل و تی رو میزنیم تا ابعاد عکس رو با بک‌گراندمون یکی بکنیم، کلیک راست میکنیم و اون رو به یک اسمارت آبجکت تبدیل میکنیم. به این شکل مودش رو روی اسکرین قرار میدیم. از قسمت ادجاستمنت ها کروز رو انتخاب میکنیم. ببینید به این شکل این دستگیر رو میکشیم پایین. هایلایت ها رو میکشیم پایین و شلوارم به این سمت میکشیم تا حالا هر جایی که طبیعی تر بشه به این صورت کروزش رو تغییر میدیم. خب حالا با استفاده از ابزار تکست میتونید یه متن حالا دلخواهم اضافه بکنید با هر فونتی که دوست داشتید. این فونتش رو هم تغییر میدیم. و حالا اگر یک لایه جدید ایجاد بکنیم با استفاده از ابزار براش و رنگ سفید مقداری هم سایزش رو بزرگ میکنیم و هاردنسش رو کم میکنیم. ببینید به این شکل میتونید یک شیء دلخواه هم ایجاد بکنید. به این شکل میشه. خب اینم از نتیجه کار. امیدوارم که از اون لذت برده باشید. ممنونم از نگاهتون.